چند تا نکته‌ای که خیلی مهمه و باید بهش توجه داشته باشید اینه که برای اندازه‌گیری خازن توجه کنید که حتما اونو تخلیه کنید. بعضی از خازن‌ها بعد قطع ولتاژ میتونن به مدت چند دقیقه ولتاژ توی خودشون ذخیره کنن و حتی در خازن‌ها با ولتاژ بالا میتونه خطرناک باشه و باعث برق گرفتگی بشه. برای اندازه‌گیری خازن توی مدار بهتره که خازن رو از مدار خارج کنید تا نتیجه دقیق‌تری به دست بیارید. این هم توجه کنید که بعضی از خازن‌ها مثل خازن‌های الکترولیتی که تقریبا شبیه قوطی هستن پولاریته مثبت و منفی دارن. پس وقتی که پراپ مولتیمتر رو می‌خواید بهشون وصل کنید سعی کنید که دقت کنید و مثبت و منفی رو رعایت کنید. خب حالا تست خازن با اوهمترها یا مولتیمتر رو حالت اوم چجوریه؟ شما وقتی که مولتیمتر رو روی حالت اوم بذارید این قسمت میشه اوم مولتیمتر که توی یه ویدیوی کامل در مورد مقاومت ها صحبت کردم و یه ویدیو دیگه توی همین کانال در مورد توان مقاومت ها و اینکه چرا ابعاد مقاومت ها متفاوته با هم دیگه و نحوه تشخیص مقاومت ها به صورت کامل توضیح دادم که حتما این ویدیوها رو تماشا کنید. این روشیه که شما مقاومت خازن رو اندازه میگیرید تا از وضعیت خازنی که میخواید استفاده کنید مطلع بشید. برای این روش اول اینکه باید شرایط خازنتون در حالت تخلیه باشه. مولتیمتر هم رو حالت اوم باشه و دو سر پراپ مولتیمتر رو به پایه‌های خازن وصل بکنید. حالا پراپ مولتیمتر رو به دو سر خازن وصل میکنم. اگر با دقت به مولتیمتر نگاه کنید میبینید که مقاومت روی خازن رو به افزایشه و کم کم به سمت بی‌نهایت داره حرکت میکنه. این خازن هم تست میکنم. روی این خازن هم مقاومت رو به بالاست. ببینید رو تمام این خازن ها مقاومت رو به بالا و رو به افزایشه. حالا مقداری که مولتیمتر نشون میده بهتون اگه کم باشه خازن معیوبه، یعنی مقاومتی که خازن داره نشون میده کم باقی بمونه این خازن ها خرابه. اگه هیچ مقداری روی مولتیمتر نشون نده یعنی خازن بازم خرابه. و اما اگه مولتیمتر مقاومت کمی نشون بده، کم کم رو به بالا بره و رو به بی‌نهایت بره، پس این خازن ها سالمه. در غیر این صورت خازن ها خرابه و اشکال داره. تست خازن ها بر اساس ظرفیت خازنی. ببینید شما اینجا روی مولتیمتر یک قسمتی وجود داره که علامت خازن داره و شما میتونید ظرفیت خازن رو اندازه گیری کنید. ظرفیت خازن روی خود خازن نوشته شده که نشون میده ظرفیت خازنی چقدره. برای مثال من این خازن 1000 میکروفارادی 35 ولت رو میخوام اندازه بگیرم. برای همین اول اینکه شما باید باز هم از خالی بودن خازن اطمینان پیدا کنید. مولتیمتر رو روی حالت خازنی میذارید و دو سر پراپ مولتیمتر رو به پایه‌های خازن وصل میکنید و مقداری که خازن نشون میده رو روی مولتیمتر بخونید. ببینید دقیقاً اینجا داره نشون میده که مقدار خازن 942 میکروفاراده. اگه مقداری که داره نشون میده نزدیک به مقدار نوشته شده روی خازن باشه خازن سالم، ولی اگه خیلی کمتر یا اصلا عددی نشون نده خازن خرابه. خب اینجا یه خازن 100 نانوفاراد داریم که میخوام این خازن 100 نانوفاراد رو هم براتون اندازه گیری کنم که دو سر پراپ مولتیمتر رو به دو سر این خازن وصل میکنم و به راحتی میبینید که عدد درستش رو بهتون نشون میده. 109 نانوفاراد داره بهمون نشون میده که تقریبا نزدیک به عددیه که روی خود خازن نوشته شده.